از کشته شده های ایران چی میدونیم؟ آیا میتوان در جریان کشتارهای اخیر معترضین در ایران مسئولیتی نیز برای رضا پهلوی قائل بود؟ چرا اروپایی ها تا امروز از دعوت رضا پهلوی سر باز زدند؟ ترامپ در داووس چه گفت؟ ماجرای مذاکره ترامپ با جمهوری اسلامی چیست؟ جریان ایران اینترنشنال و رابطش با اسرائیل اطلاعاتی تاکنون گفته نشده. حرکت بزرگی که ازش در هفته گذشته اسم بردم به عنوان اینکه وظیفه ما ایرانیان خارج از کشور است به کجا رسیده؟ شادی امین هستم. در این برنامه ولتاژ به این موضوعات و موضوعات دیگه میپردازم. دلم میخواد این روزها که زیر کامنت های زیر ولتاژ رو میخوندم باهاتون اینو شریک شم که بگم که خیلی از عزیزانی ها که کامنت میذاشتن دلم براشون تنگه. دوستانی هستن که امروز میدونم از ایران بودن، اون موقع مینوشتن ولی مطمئن نبود آدم که کی کجاست و این دوستان این روزها جای کامنت هاشون بسیار خالیه. دوستان دیگه ای که از ایران جمعی نگاه میکردن ولتاژ رو توی یوتیوب، جاشون کامنت های شخصیشون و همه اینها خالیه. دلم برای همشون تنگه و شدیداً آرزومندم که همشون برگردن سالم و همچنان جویا و خواهان پاسخ به سوالاتی که دارند و پاسخهایی که دارند و میتونن با ما شریک شن. امیدوارم سالم و پرزور و همونطور پرشور برگردند. اما وقتی دیدارهای ما و رسوندن این صدا و یک گپ و گفتگوی 1 ساعته کلیدش هنوز دست جمهوری اسلامی است و او کنترل میکنه کی میتونیم با خانواده هامون، با دوستانمون، با عزیزانمون، با مخاطبینمون، با مردممون، با عزیزانمون حرف بزنیم، اون هنوز وقتی تعیین میکنه ما نیاز به راههایی داریم که این راههای ارتباطی رو گسترش بدیم. استفاده از ماهواره یکی از این راه است. میدونید که ولتاژ از طریق ماهواره هم رو به ایران پخش میشه. برای پخش ماهواره ولتاژ نیاز به کمک مالی شما هست. شما میتونید دکمه جوین رو بزنید و لطف کنید هر انتخابی که داشته باشین ماهانه مبلغی رو برای این کار اختصاص بدید. قدردانتون هستم پیشا پیش. قدردان همه دوستانی هم هستم که تاکنون این کارو کردن و دارن کمک میکنن. بدون همه شمایی که وقت میذارین ولتاژ رو میبینین، به دیگران معرفی میکنین، ادامه این کار و رسوندن این صدا ممکن نمیشد. وقتی که توی تاریخ نگاه میکنیم به قتل‌ها و کشتارهای جمعی که رخ داده، برای من یکیش استادیوم ملی سندیاگو از تو دوره پینوشه که بعد از اینکه کودتا کردن سال 1973 و آلنده رو از قدرت کشیدن پایین که یک رئیس جمهور سوسیالیست بودش و به قدرت مردم سر کار اومده بود، با کمک دولت آمریکا تونست پینوشه قدرت رو بگیره و تمام طرفدارای آلنده رو، سالوادور آلنده رو جمع کرد توی یک استادیومی به همراه یکی از نوازندگان انقلابی که ویکتور خارا نام داشت، گیتاریست بود و اینا رو برد اونجا و تمام این آدم ها رو در این استادیوم هزاران نفر رو کشتار کرد، شکنجه کرد و برای من یک کشتار دست جمعی در یک محیط بسته خیلی وقتا به لحاظ ابعاد علیه نیروهای انقلابی کشور خودت توی قالب پینوشه و اون اتفاق تو ذهنم متصور می شدم. ولی امروز فکر می کنم بیشتر باید برم سراغ عکس ها و تصاویر خیابون های ایران. دوم قدشه 10 سالشه جوانای مردم. سپر من کجایی بابا؟ سپر بابا کجایی بابا؟ جنایت جمهوری اسلامی. سپر بابا کجایی؟ روشون نوشته سپر بابا. خدایا سپر بابا کجایی؟
بابا سپر کجایی بابا لعنت به خامنه ای حروم زاده بیاد این جنایت خامنه ایه کاری که اینها کردن با این مردم آوردن 67 به خیابون ها بود، آوردن کشتار 67 به خیابون ها بود. هیچ پنهانکاری نکردن. در مقابل دوربین های برادر و عزیز طرف کشتنش. یواشکی نبردن دارش بزنن، هیچکی نفهمه ها. هیچ فتوای کتبی برای این کشتار چند هزار نفره در عرض چند روز صادر نشد. هیچ دستخطی جنایتکار از خودش باقی نذاشت. و به این معنی عظیمترین کشتار جمهوری اسلامی در شهرها علیه مردم معترض صورت گرفت. قصد کرده بودن همه رو بکشن، همونطور که در 67 قصد کردن از شر این زندانیان سیاسی به قول خودشون بر سر نفاق مانده خلاص شود. جنگ تموم شده، میریزن اینا بیرون. کلی مردم خواسته و مطالبه دارن دیگه، بهانه جنگ هم که نیست. اینا رو حرفاشون رو گوش خواهند کرد، خاطرات اینا و شکنجه ها رو گوش خواهند کرد، اعدام های ما رو میشنون از دهان اینا. مردم و خانواده های اینا غشمگین میشن. پس همشون رو نابود بکنیم. تا امروز کسی بیاید به نام یاسمن پهلوی و مجددا تقاضای کشتار اونا رو بکنه و عده‌ای بیشرف در خیابان‌های اروپا و آمریکا و کانادا شعار قتل عام اونا رو باز سر دهند. مرگ بر سپاس مملکتی مجاهد. آیا اون مردمی که تو خیابون‌های ایران هم گفتن جاوید شاه چنین ذهنیتی دارن؟ قطعاً نه. بخش عظیمیشون نه. من اینو قاطعانه میگم. کسی که در اون جامعه زندگی کرده و داره جلوی دشمن میره مبارزه میکنه، خواهان اعدام و کشتار بغل دستیش نیست. ولی اینجا هستن. اینا اون سیستم اداری ساواکشونه. از همه هم از اینجا میبرن ها. چون اونا رو که نمیشناسن بهشون پست و مقامی بدن. خودشون هم گفتن از خارج از کشور میاریم. اینها از این جنبه در این دوره به نظر من خودشون رو انقدر نشون دادن که ما بفهمیم که نه تنها مبارزمون علیه جمهوری اسلامی امروز مهمتر از هر روز دیگری است، بلکه بسیار مهمه که در مورد این صدای درون جامعه اطلاع رسانی بکنیم. ما این صدا رو باید بلند و بلندتر بکنیم. صدایی که امروز داره تو خاطر نویسی، صدایی که امروز داریم از زندگی این بچه ها میبینیم، اینا همشون برای یک آینده دموکراتیک مبارزه میکنن و این اون چیزی نیست که رضا پهلوی میخواست بیاره. حتی اگر کسانی از اینها جاوید شاهگویان به این تظاهرات ها رفته بودند، خون اونها مثل خون بقیه بایستی بابتش دادخواهی بشه، بایستی جمهوری اسلامی پاسخگوی این جنایتش بشه. ولی حواسمون باشه خطاهای سیاسی حاد کسانی که به اسم رهبر به این جنبش های عظیم آسیب میزنن، به تمام اون مداح خبرنگارا باید هشدار داد که بهشون گفت نگاه کنید ببینید کجا دارید میرید و چه میکنن. همه این مردم قطعا نباید یه جور فکر کنن و چقدر خوب که یه جور فکر نمیکنن. و اگر قبول داشته باشن که به همدیگه هم احترام بذارن، پایه خیلی محکمی داریم برای اینکه خیالمون راحت باشه که در آینده میتونیم با دموکراسی کنار بیایم. اتفاقی که تو خیابونای ایران افتاد این بود که اونایی که میگفتن جاوید شاه در کنار همون کسایی بودن که داشتن رنج میبردن، فمینیستایی بودن که جا پیدا نمیکردن توی اون صفها. این وضعیت هم بوده، دارن خاطراتشون رو میگن، دارن حرفاشون رو میزنن. زن زندگی آزادی میدادن، کسی تکرار نمیکرد. دردآور بود نه؟ با یک جنبش عظیم این همه کشته، این همه دستاورد که همین مبارزات ادامه همونه، ولی بعد زنا کنار زده بشن. اینا درد دیگه. و این همه کشته زن، نگاه بکنید تا اونجایی که عکسشو اطلاعاتش اومده، محدوده ولی اومده. جاوید نامانی که مستند شده رو برین شما هم ببینین در صفحه‌ای به اسم yadar.com. آدرسش همین پایین زده میشه میبینید.
برید ببینید این چهره ها رو. اینا امید به زندگی داشتن، اینا یک عالمه آرزو، استعداد، زیبایی، عشق توی چهره هاشونه. مهم نیست اون خیابونا چی میگفتن، مهم اینه که همشون اما یک چیز رو میدونستن، که دیگه نمیخوان توی این مناسبات زندگی کنن. برعکس مایی که در خارج از کشور در یک مناسبات دیگه به طور واقعی داریم زندگی میکنیم. رضا پهلوی که 50 سال اصلا نمیدونه اون چه خبر هست. در روزهای اخیر خیلی از فعالین اومدن پرسش کردن و گفتن رضا پهلوی مسئولیتش اینجا چیست، به عنوان کسی که فراخوان داده و مردم رو به خیابانها و اشغال اماکن اداری دولتی دعوت کرده. این سوال هنوز از طرف جامعه ایرانی طرح نشده بود. زمانی که یک خبرنگار از او پرسید این همه کشته که با فراخوان شما به خیابون اومدن، شما چه احساسی دارین؟ هیچ احساس گناهی دارین؟ برگشت گفت Said this is a war and war has casualties. I didn't ask the people to come to the streets to fight against the regime because I wanted so. They asked me to step in to help them and to be their voice of the outside world, to do everything that we can. من از اونها نخواستم به خیابون بیان، اینها خودشون به خیابون اومدن. اونها بودن که از من خواستن که اینجا صداشون بشن و رهبری این انقلاب رو به عهده بگیرم. و گفت جنگ تلفات داره. میخوام توضیح بدم که برای من مسئولیت سیاسی و اخلاقی که متوجه رضا پهلوی است چه فرقی با مسئولیت حقوقی علی خامنه‌ای یا کل جنایتکارانی که در این وقایع و کشتار عظیم ایرانیان معترض نقش داشتن هست. مسئولیت رضا پهلوی یک مسئولیت اخلاقی و سیاسی است. او جنایت نکرده. هر کسی من جمله افرادی چون زید آبادی یه مقداری در این حوادثی که منجر به خونریزی و کشتن افراد میشه باید مسئولیت پذیر بود. خب اینجوری که نمیشه. به هر حال این متاسفانه راه افتاده و ادامه پیدا میکنه. اگه بخوان بی‌مسئولیتی که از سوی کسانی چون رضا پهلوی رخ میده بخوان این رو بهانه‌ای بکنن که مسئولیت این جنایت رو از روی جمهوری اسلامی وردارن و بگن شما بودین که اومدین با نیروهای زمینی موساد همکاری کردین و این جوونا رو بکشتند. این روایت جمهوری اسلامی است. اینجا اونجایی است که باید تفکیک کرد. مسئولیت حقوقی این قضیه و گفتم تمام مسئولیت این کشتار و تصمیم گیریاش با جمهوری اسلامی، ارکان سرکوبش، نیروی انتظامی، ارتشش و تمام دستگاه امنیتیش و خود شخص علی خامنه‌ای است. و از سوی دیگر اما مسئولیت سیاسی و اخلاقی که توضیح بده چگونه نتونست چنین کشتاری رو پیش بینی بکنه و یا چه راههایی برای جلوگیری از این روند میتونست پیش بره. یا فرمانده پلیس در یک عملیاتی بیش از آنچه که هزینه معمول است هزینه بده، چند نفر از اعضای تیمش رو از دست بده و کشته بشن، میبایستی پاسخگو باشه. کجای حرکت رو غلط تصویر کرده بودن، کجای برنامه راهشون اشکال داشت. و یا وقتی از مسئولیت سیاسی یک کشتار حرف میزنیم و از دست دادن جان انسان ها، نمونهش در رابطه خود جمهوری اسلامی مثالش هست. نیروهای خودی رو تو کربلای 4 و 5شون تو جنگ ایران و عراق چه کردن؟ در زمانی که رفسنجانی فرمانده کل قوا بود و محسن رضایی از فرماندهان سپاه، اون موقع قالیباف و غیره تصمیماتی که گرفتن عملاً باعث کشتار 12,000 نفر در کربلای 4 و بیش از 31,000 نفر در کربلای 5 بود. خب اینا مسئولیت سیاسی، این که تو جمهوری اسلامی کسی پاسخگو نیست باعث نمیشه اپوزیسیون هم همون روش رو پیش ببره و برای آینده هم همون روش رو در ذهن داشته باشه. ما قراره چشمون باشه ببینیم چی داره میگذره و پاسخگو کنیم از همین امروز قبل از اینکه به قدرت بیایم. اما گویا پهلوی و به عنوان رهبری خودخوانده از چنین تجزیه و تحلیل هایی در مورد روندهای اعتراضات و انقلابات بیخبره. نه تیمش براش مهمه نه خودش. وقتی در مورد مسئولیت رضا پهلوی میگم، چون رضا پهلوی صدا داشت، رسانه های انحصاری داشت و توهم این که تنها رهبر این انقلاب اوست. بقیه صداها در ایران برای اوج گرفتن این اعتراضات، روش‌هایی که توصیه می‌کردن برای جلوگیری از تکرار استبداد و شعارهایی که پیش بینی می‌کردن برای وحدت این معترضین به گوش مردم نرسید. صدای تشکل‌های مدنی در ایران از ایران اینترنشنال و من و تو تبلیغ نشد. این صدای رضا پهلوی بود و به این معنی بله مسئولیت سیاسیه.
سیاسی اخلاقی تصمیمش در وهله اول بر عهده اوست و باید پاسخ بده. این رو به مردم بدهکاره. در واقع اون چیزی که ما میشنویم اینه که کسایی که روز پنجشنبه و جمعه فراخوان داده بودن و مردم هم 10-11 روز تو خیابون ها بودن و ادامه دادن و حتی تشدید شدین حضور. چرا تمام رسانه هایی که داشتن رو به ایران تبلیغ و پروپاگاندای این نوع تغییر رو میکردن که رضا پهلوی تبلیغش رو میکرد که ترامپ میاد پشت ماست، تمام قد وامیسته، اینا جرئت ندارن هیچ کار کنن، بیاین تا ضربه نهایی رو بزنین. تصوری که ایجاد شد این بودش که اگر بیان میتونن، و البته اینا گفتن 50,000 تا QR کد زدن به ما پیوستن داریم بررسی میکنیم، بعد تبدیل شد به 5,000 تا. ببینید چقدر راحت اینا دروغ میگن، چقدر راحت اینا رو فراموشی و نداشتن حافظه تاریخی این ملت حساب باز کردن. یعنی اینا میگن کسایی که بابای منو یادشون رفته الان دارن منو دوباره صدا میکنن، هنوز نیم قرن نگذشته، تاریخ مکتوب وجود داره، اینترنت وجود داره، حرفای منم یادشون میره در این گذر در واقع زمان. و روز شنبه میاد دوباره دعوت میکنه بیاین میادین رو فتح کنین. اینترنت قطعه، راه ارتباطی این ماهواره ها هستن. ببینین مردم چجوری داره سمپاشی میشه تو کلشون و این در شرایطیه که ترامپ همچنان اینا رو مشغول نگه داشته. داریم نیرو جابجا میکنیم، داریم این کارو میکنیم، حالا ببینیم چی میشه. اپوزیسیون داخل ایران، اینا هم هی زور میزنن، هی نشست میخوان بذارن. همه این شرایط هم گذروندیم ما، ولی اینا دارن امید میدن به مردم که ترامپ پشتتونه، قدرتمندترین مرد غرب، و رضا هم که هست، رهبرم که داریم، دیگه چی میخوایم؟ باید فقط اون هول آخر رو بدین تا جمهوری اسلامی بیفته. دائم گفتن از درون فروپاشی شده، قدرت نیروهای سرکوب در پایین ترین حد خودشه، تضعیف شده، بدون هیچ ارزیابی ها، فقط پروپاگاندا. روز شنبه دوباره فراخوان داد با پررویی، تازه اعتصاب عمومی سیاسی اعلام کرد، گفت همه چی رو بخوابونید و خلاصه پیروزی نزدیکه. دائم هم میگه منم آماده ام و کنار شما. 50,000 تا داشتیم. یکی از اون ارتشی که برای حفاظت از جان مردم دارین تبلیغشو میکنین، یکی از اون سپاهی که شما دارین میگین هستن درشون که دستشون به خون آغشته نیست و اینجوری دارین همه رو سفیدشویی میکنین. یه روش دیگه هم برای سفیدشویی دارید، بگین اینا همه هشت‌الشعبی بودن، زینبیون بودن، اینا ایرانی نیستن. به حالی که رژیم مجبور شد دست به سرکوب وحشتناکی بزنه و اون هم با استفاده از عوامل بیشتر خارجی تا عوامل خودش که خیلی حاضر نشدن برای سرکوب سر کار بروند. این نمونه و علامتی است از قدرت مردم و ضعف نظام. در واقع وقتی میگه هشت‌الشعبی و زینبیون و غیره اومدن اینجا اینا رو کشتن، اینا فارسی حرف نمیزدن و هوادارش دارن اینو تبلیغ میکنن و یه عده دیگه ناآگاهانه اینو تبلیغ میکنن، از یک حقیقت بودن این جریانات در کنار نیروهای سرکوب ایران درسته حرف میزنیم، مستند خیلی از شاهدین در این مورد حرف زدن. اما از یک واقعیت اینا یک نتیجه میگیرن به نفع بخش دیگه نیروی سرکوب، یعنی سفیدشویی ایرانیان نیروی سرکوب. ایرانیان انقدر خوبن اینا دلشون نمیاد بکشن، اما هشت‌الشعبی‌ها رو آوردن. اگه اونا نبودن اصلا اینجا کشتاری نمیشد. اونایی هم که تو زندان سال 67 کشتن هشت‌الشعبی بودن. ببینید این دقیقاً علامتی است از ضعف نظام به مفهوم اینکه حتی عوامل خودی به اندازه کافی نداره برای سرکوب مردم و مجبور میشه از بیرون عوامل خارجی رو وارد بکنه. اگه نظام امکاناتش رو داشت از اثر ایجاد رعب و ترس نیازی به وارد کردن عوامل خارجی نمیبود. و تمام کسانی که در این سالها به چشمای بچهای ما شلیک کردن، کشتن رفیقای ما رو، دار زدن، همه رو سفیدشویی کنین بگین اونا بودن. هک رادیو تلویزیون ایران که توسط احتمالاً اسرائیل صورت گرفته دقیقاً تبلیغ همین جریانه. آقا همین الان به صدا و سیما حمله سایبری شده. ببینید شبکه 3 داره چی پخش میکنه. نیروی انتظامی متفاوته، ارتش و نیروی انتظامی متفاوتن، پیام میده بهشون که به مردم بپیوندید. هنوز بعد از این کشتار
هنوز بعد از این کشتار میگه هنوز وقت دارین. کی وقتشون تموم میشه؟ کی وقتشون تموم میشه آقای رضا پهلوی؟ کی؟ چند تای دیگه باید بکشن؟ با این استدلال مسخره دقیقا خونشویی میکنین. دقیقا شما خونشویی میکنین. یعنی 5000 تا هشت شبی اومدن این همه آدم رو کشتن. یعنی نیروی سرکوب واقعا نیومد تو خیابونان، ایرانیاش نیومدن. چرا دروغ میگین؟ شما گفته بودین 50,000 تا دارین که به موقع عکس العمل نخون. شما به مردم قول دادین که نیروی شما میاد تو کنارشون. تازه قول دادین گفتین ترامپ پشت شماست. یعنی هم نیروی نظامی داخل کشور داشتید، هم نیروی نظامی از خارج از کشور. چی بهتر از این؟ فراخوان بدن. ولی حالا فرض کنیم شما راست میگین، 50,000 تاشون کیوآر کد رو زدن و گفتن ما اصلا از این رژیم متنفریم. فقط شاهزاده جاوید شاه، چرا یکیشون به شما گزارش نکرد که جمهوری اسلامی قصد کشتاری خونین داره؟ چرا یکیشون به شما چنین گزارشی نداد؟ چرا یکیشون فیلم هایی از چگونگی آماده سازی نفرستاد؟ پس اینا به چه دردی میخورن؟ پس اینا ثبت نام کردن برای عفو ملوکانه. فهمیدیم شما کارتون چانه زنی از بالاست. ما وقتی که تلویزیون جمهوری اسلامی اومد و فراخوان شما رو تکرار کرد، آقا شایان ما پنجشنبه جمعه به یه سیرک دعوت شدیم. به به. سیرک آقا رضا پهلوی. ایشون گفتن که پنجشنبه و جمعه بنده اولین فراخوانم رو اعلام میکنم که مردم بیان و اگر دیدم استقبال شد خودمم میام. اونجا باید میفهمیدی که زمان و مکان جنگو دارن اونا تعیین میکنن. اونا فراخوان تو رو بازنشر کردن تا همه کسانی هم که نشنیدن بشنون و بیان و اینا یک بار برای همیشه قتل عام کنن. اونجاست که تو نشون دادی با دروغ گفتن اینکه نیروی انتظامی رو پشت خودت داری و بعد مردم دیدن حتی خبر اینکه قرار جنگ وسیع علیه مردم تدارک دیده بشه و کشتار صورت بگیره به تو نمیرسه، برات مهم نیست. اما اینو مردم میفهمن، خیلی هم خوب میفهمن. ممکنه همه حالا نفهمن، اما همه یه روزی میفهمن. مردم قبل از شما تو خیابونا بودن و اگه سرنوشت این مردم با شما و تبلیغاتچیاتون برای ترامپ گره نمیخورد، قطعا این جنبش‌های اجتماعی قوی سرنوشت دیگه‌ای می‌داشتن. دوستان به این موضوعات دقت بکنید. اگه یادتون باشه این اول احزاب کردی بودن که فراخوان دادن برای اعتصاب و بلافاصله بعد از اون، یعنی در عرض 1 ساعت، رضا پهلوی اومد و به اصطلاح اولین فراخوانش رو عنوان کرد. این در شرایطی بودش که مردم کردستان به این اعتصاب سراسری پیوسته بودن. به طور ارگانیک میتونست روند پیوستن مردم بلوچ، مردم آذربایجان به این اعتصابات پیش بره و همینطور که مردم عرب تو این مبارزات بودن و میتونستن وسیع‌تر شرکت بکنن. در چنین شرایطی رضا پهلوی به جای اعلام حمایت از فراخوان احزاب کردی عملاً در این جنبش انشقاق ایجاد کرد. رضا پهلوی دوستان عزیز تمام لغات و واژه‌های سیاسی که استفاده میکنه از 80 تا بالا نمیره. تمام بحثایی که میکنه و مصاحبه مطبوعاتی که میکنه. برای همینه که به پیچیدگی‌های این جنبش نه میتونه فکر کنه، نه لیاقتشو داره که تو اون پوزیشن بخواد اساساً عمل بکنه و اینو مردم امروز فهمیدن. خیلی کسایی که میگن حتی بچه‌هامون رفتن تو خیابون جاوید شاه گفتن، به محض اینکه آنلاین شدن اومدن نوشتن و گفتن پهلوی خیانت کرد. برید ببینید. و صحبت از این میکنن که ما هزینه دادیم برای کسی که نمیدونست چی میخواد پیش ببره با این سیل جمعیت و با این همه اعتراض جامعه. پس از جنبش زن زندگی آزادی گفتم و امروز دوباره میگم، جمهوری اسلامی بر پایه سیستم سرکوب و دستگاه امنیتیش بناست.
هیچ یک از بخش‌های دیگه این حکومت کار کرد نداره امروز بجز دستگاه سرکوب و امنیتیش و اینا نشستن هی میگن همش پاشیده، اصلا اینا نمیخوان به سوی مردم شلیک کنن و اون اتفاقی که افتاد اگه یادتون باشه در همون برنامه اوایل آغاز اعتراضات مردم من اونجا عنوان کردم، گفتم وقتی شعار نیروی انتظامی حمایت رو میدید بدونید چه موقع دارید میدید و به لحاظ تاکتیکی به لحاظ احساسی دل به این شعار نبندیم. دوستان عزیز، کسایی که دارن این شعار رو تبلیغ میکنن به شما میگن بخشی از این دستگاه حکومتی، تازه اونم دستگاه امنیت و سرکوبش از خودمونن، کاری با ما اگه ما بهشون خطاب بهش قرارشون بدیم. شاهزاده هم گفته، تازه گفته ارتش که اصلا میاد بهتون میپیونده اگه را بیفتی. و این توهم که بخشی از این نیروی سرکوب مادامی که ما قدرت کافی نداریم هنوز تو خیابونا، هنوز ما نذاریم، هنوز دستگاه حاکمیتی فلج نشده به معنی اینکه دیگه فرماندهان نتونن دستور بدن، تناقض دستورالعمل ها باشه، بیانیه های مختلفی داله بر ریزش های واقعی، استعفا و به هم ریختگی های این چنینی باشه. چجوری شما انتظار دارین که این مردم در واقع بیان شعار حمایت بدن و در عین حال ازشون میخواین که به اماکن دولتی و غیره هم حمله بکنن؟ همه اینا مرحله داره، همه اینا وقت داره، همه اینا لازمه که شما به عنوان یک رهبری انقلاب یا به عنوان حتی یک اکتیویستی که دارین با این مردم حرف میزنین یا کسانی که در عرصه سیاست میخوان حرفی بزنن و این مردم رو از این وضعیت نجات بدن، تمام این مراحل رو باید بشناسن و ارزیابی بکنن، نه اینکه بشینن هی جلوشون یه دونه پیام گوشته بشه وایسن چپ و راست از این ور و از این ور بخونه بده. این که نمیشه که رهبری انقلاب. شما هیچ ارزیابی از وضعیت داخل نداشتید و ندارید. شما دروغ گفتید وقتی گفتید صدها هزار استارلینک داریم. البته بدانید که ارتباط ما قطع نخواهد شد چه از طریق صدها هزار دستگاه استارلینک که در ایران هست. یا نمیدونی عددم بلد نیستی، خب کاری هم با عدد نداشتی، یا اینکه دارین دروغ میگین علنا، و یا شما اصلا نمیدونی چی میگذره و فکر میکنی اینجوری میتونی این پروپاگاندا مردم هم هیچ وقت یقتون رو نخواهند گرفت. ما شما رو زیر نظر داریم، ما سامانه پهلوی رو زیر نظر داریم، میبینیم دارن چیکار میکنن و چگونه آسیب میزنن به این جنبش ها. داشتم با یه سیاستمدار آلمانی صحبت میکردم، میگفت در شرایطی که هیچ کسی از سران جمهوری اسلامی تقاضای ویزا برای هیچ کشور اروپایی نکرده، وقتی هنوز اینا در حال فرار نیستند و احساس نکردن که پایان کاره، وقتی هنوز نیروی انتظامی علناً در دستجات و گروه‌های بزرگ اعلام براءت از این نظام نمی‌کنه و نمیگه پشت مردمه، چون اون هم وضعیت اقتصادی پایینی‌هاش باید خراب باشه قاعدتاً. اگر مرحله در واقع رشد این روند اعتراضات رو به شکل طبیعی قرار بود طی بشه، وقتی اعتصابات وسیع و سراسری کارخونجات و مراکز تولیدی هنوز به اون شکل راه نیفتاده که اقتصاد رو فلج بکنه که حتی نیروی سرکوب نتونه دیگه خودش رو سیر بکنه، هنوز این وضعیت ایجاد نشده، با دستور حمله به مراکز عمومی دادن، یعنی اینکه آماده نیستید. یعنی شما باید درسای اولیه انقلاب رو یاد بگیرید. وقتی هنوز اپوزیسیون نمیتونه با هم حرف بزنه، وقتی کسی خودش رو رهبر، این حرفای اون سیاستمدار آلمانی است، شرمنده میشه آدم. میگه وقتی ندارید کسی را که بتونه این قدم ها رو توضیح بده و به واقعی حرف بزنه و با دروغ با مردم روبرو میشه و شغل دیگه جز شاهی برای خودش نمیبینه و هیچ تو عمرش یه مبارزه رو سازماندهی نکرده، حتی موفق نشده یک حزب بسازه، هیچ کدام از آکسیون های تاکنونیش موفق نبوده، برای چی اروپایی ها باید بشینن؟ و من بهش گفتم من میفهمم. گفت ولی کمپین گذاشتن 10,000 ایمیل که آقا با رضا پهلوی دیدار کنید. کمپین گذاشتین 10,000 که با رضا پهلوی دیدار بکنن. مشکل انقلاب ایران فقط اینه که اینا دیدار نکردن. میگه اگر شما هنوز این رهبرتون قادر نیست وحدتی در خود جامعه اپوزیسیون ایجاد بکنه، چجوری ادعا دارید که دولت‌های غربی باید بیفتن ارتباطاتشون رو قطع کنن، همه این کارا رو بکنن، خطر بکنن؟
شما هنوز به اون وضعیت انقلابی نرسیدید. در اون روزهایی که داشتید علیه فعالین خارج از کشور عملیات تخریبیتون رو پیش می‌بردین، در ویدیوها و در اسناد و تمام دروغ‌هایی که داشتین به مردم میگفتین، جعلیاتی که توضیح میدادین راجع به همه مخالفین نظریتون، از قیافه‌هاشون ایراد میگرفتین تا روزهای زندانشون، تا مریضیاشون، تا فعالیتاشون در خارج از کشور، تا جنسیتشون، تا گرایش جنسیشون. در تمام اون روزها بشنوید هواداران پهلوی که شما تو خیابون‌ها مشغول شعار مرگ بر سه فاسد بودید، جمهوری اسلامی داشت دستگاه سرکوبش رو آموزش میداد و مسلح میکرد برای روزی که جمعیتی چنین خشمگین به خیابون بیاد و پایه‌هاش رو بلرزونه. یه اعتراضی رخ داده، بذارین روندش رو طی کنه. دستور حمله بعد از 2 هفته بدون اینکه هیچ نیرویی داشته باشین. اینو آلمانیه میگه، من نمیگم ها. این رو سیاستمدار اروپاییه میگه، من نمیگم ها. و شرم میکنه آدم که چرا ما حتی در عرصه رهبری سیاسی چنین فضایی نداریم. اما یه نکته دیگه هم گفت که نمیتونه بخش دیگه اپوزیسیون بدون اعلام یک رهبری که مسئولیت پیش برده انقلاب رو به عهده بگیره پیش ببره کارشو. آیا میتونه اپوزیسیون از رو سایه خودش بپره؟ اپوزیسیون دموکرات و عدالتخواه دارم ازش حرف میزنم. توی کنفرانس مطبوعاتیش خیلی در واقع از مهارت‌های رهبریش نشون میده و در فارسی حرف زدن و انگلیسی حرف زدن باعث آبروریزیه. وقتی برمیگرده میگه که من به جامعه بین‌المللی هشدار میدهم که اگه بخواید جلوی جنایت بیشتری رو بگیرید، اگه بخواید جان کمتر افراد از بین برود و این حکومت زودتر سقوط کند به نفع آزاد شدن مردم ایران، بهتر است که سکوت را جایگزین عمل بکنید. سکوت رو جایگزین عمل بکنن؟ منظورت برعکسش بود نه؟ منظورت اینه که عمل رو جایگزین سکوت بکنن. بعد یه غلط دیگه هم داشتی، چی بود؟ به انگلیسی گفتی When Saddam Hussein invaded Iraq, I volunteered as a fighter pilot to defend my country against his invasion. صدام حسین وقتی به عراق حمله کرد، اونم نفهمیدید. خب نمی‌نویسن میذارن جلو، اصلا یه بارم وقت نمی‌کنی که با اون همه جشن و تفریحات و غیره میذارن جلو، تبدیل به این میشه. بعد هواداره این من در یک برنامه در یک جمله یه بار به بابل اشتباهی توپق میزنم، میگم بابل، یعنی یک جعلی که گویا میشود در زد به کشور بغل دستی و ارتشت رو بفرستی توش و اونا میگن به به آقا کوروش اومدی بفرما ما رو هم فتح کن. بابل رو نمیخوای فتح کنی، بپیچون ور بابل هم فتح کن. ببینید چی را انداخته بودن. درست جمله دفعه بعدش که بابل رو استفاده میکنن دوباره میگن بابل، یعنی کاملا مشخصه که کاتم نشده. خب و اینا شروع کردن آی بی سواد فلان اینا. وقتی میاد در کنفرانس مطبوعاتیش رضا پهلوی میسه و بدون هیچ شرمی برمیگرده میگه که You are the immortal guard of Iran. همه شما اعضای گارد جاویدان بودید، هویت‌های مستقل کشته شدگان رو زیر سوال میبره. همه واقعا این هزاران نفری که توی خیابونا کشته شدن همه گارد جاویدان شما بودن. کشته شده‌های ترک و عرب و بلوچ هم میگه رها بهلولی ربطی به گارد جاویدانی که تو ازش حرف میزنی داره رضا پهلوی. رها اهل کتابه، رها با پسنداز خودش، با تلاش خودش ادبیات ایتالیایی میخونه و داره زندگی میکنه با شور تو اون جامعه، کلی رویا داره. او در روز پنجشنبه درست وقتی که رضا پهلوی از تمام شبکه‌های اجتماعیش زن زندگی آزادی رو حذف میکنه آنلاین میشه و میگه چند ساعت الان آنلاین شدم اومدم فقط بگم تا ابد زن زندگی آزادی، و چند ساعت بعد گلوله میخوره و جانش رو در این اعتراضات از دست میده. او در کانال تلگرام خودش میگه دفترچه اصرار پهلوی سند جایگزینی یک استبداد به جای استبداد دیگر است با استفاده از شرایط بحران.
رها بهلولی فکر میکنه، اهل فکره و رضا پهلوی به خودش اجازه میده این فکرهای چندگانه موجود در جامعه ایرانو که در این اعتراضات درخشیدن همه رو به نفع خودش مصادره بکنه و در واقع اون جامعه یک رنگی رو که دوست داره تصویر بکنه، حذف دیگران، حذف هر نظر دیگری. اینه که دقیقاً باعث تفرقه تو این جنبش میشه. یعنی تازه آدما باید بیان بگن ای مصادره نکن ما رو، و این باعث میشه به جای پرداختن به راههایی برای آینده مبارزه، برای راههایی برای پیشبرد دادخواهی، برای پیشبرد فشار بر جمهوری اسلامی و آغاز یه حرکت دیگه علیه جمهوری اسلامی، برای اینکه اتفاقا ضربه نهایی رو بزنن، برای همینه که مشغول این بحثا باید بشن که رضا پهلوی براشون ایجاد میکنه. بهانه‌ای که دستگاه سرکوب میده با اینم دستش هست و اون کسایی هم که دستگیر شدن الان باید جوابگو باشن که گارد جاویدانن یا نه. بهانه‌های کافی رو دادن که جمهوری اسلامی تحت عنوان عوامل بیگانه با اتکا به گفته‌های این جریان و اکانت‌های موساد و در فضای اجتماعی که گفتن ما نیروامون وسط خیابوناست. این آدم انقدر براش این کشته ها نزدیک نیستن و براش اصلا مهم نیست و اونقدر حواسش به چیزهای دیگری است برای رسیدن به قدرت که حتی تسلیت و ابراز همدردی با خانواده های این کشته شدگان و این عزیزان رو در هیچ کدوم از مصاحبه ها و سخنرانیاش نمیگه تا کسی مثل شادی صدر پیداش بشه و در توییتر بنویسه و بگه رضا پهلوی تا امروز حتی تسلیت هم نگفته و او مجبور بشه و بهش برسه که ای داد یادمون رفته تسلیت بگه. خیلی بده. بعد چیکار میکنن؟ در مصاحبه مطبوعاتیش برای اولین بار پس از روزها نمایش اجساد این عزیزان رضا پهلوی یادش میفته اعلام 1 دقیقه سکوت بکنه. Before I begin, please join me for a moment of silence. و فرح پهلوی دعوت به 1 روز عزای عمومی. و اینجاست که باید به روحیات رضا پهلوی نسبت به ایران به شدت به دیده تردید نگاه کرد که به دلیل سقوط پدرش در سال 57 با تمام عوامل اون در واقع اخراج پدرش و از دست دادن اون ثروت بادآورده و زندگی راحت و زالوواری که داشتن اینا رو از دست دادن. کسانی تو خانواده اینا تحمل نکردن، خودشون از بین بردن و این یکی قصد کرده که تلافی این انتقام این انقلاب رو از مردم بگیره با همین کارا، با همین جور بی مسئولیت رفتار کردن با اونها، بی مسئولیت بودن و فقط برای قدرت گرفتن، تازه اونم در قالب یک ناجی. و داری داغون میکنی، مدت هاست میدونی که چگونه میتونی ضربه بزنی، از بمباران این مملکت دفاع کردی، از فوش دادن هوادارات به مردم دفاع کردی و امروز داری با این رفتار و این حرکات و این سیاست بار دیگه به جنبش این مردم ضربه میزنی. فکر کنم این مردم یه موقع یقه شما رو خیلی جدی خواهند گرفت و شما همین الان هم باید پاسخ بدین. وقتی میان میگن مسئولیت سیاسی و خیانتی که رضا پهلوی در حق اون مردم کرده با پروپاگاندایی که ایران اینترنشنال و غیره سر دفاع ترامپ را انداختن و مردم رو امید واهی بهشون دادن، نه امید واقعی. شما میتونین تشویق کنین، شما میتونین انگیزه ها رو بالا ببرین، شما میتونین از همبستگی و قدرت مردم با هم حرف بزنین، شما میتونین توضیح بدین این مراحل انقلاب به کجا میرسه، چرا حضور قشرهای دیگه مهمه. همه این کارا ضروریه و ما باید همیشه بکنیم. اما اگه دروغ گفتین الان وقتشه و امروز روز آخره و اگه بهشون قول دادین یه کمک خارجی است، دلشون رو خوش کردن، فکر کردن خب پس بیتو میزنه تو همین روزی که شنبه ما داریم میریم تو خیابون، و همه اینا رفتن جلو دستگاه سرکوبی که شما به دروغ بهشون گفتین این دستگاه سرکوب ضعیفه. ببینین علی حسین قاضی‌زاده داره چی میگه. نیروی سرکوب واقعا ابایی از کشتن نداره، اما قدرتمند نیست لزوما، به خاطر اینکه وقتی قدرتمند نیست اینجوری کشتار میکنه. نیروی سرکوب اساسا بدون کشتار باید بتونه سرکوب بکنه. اون نیروی سرکوبی که قبل از این جمهوری اسلامی داشت کمی کشتار میکرد همیشه، ولی ابزار سرکوب اینه که با کمی کشتار بتونه پراکنده کنه جمعیت. وقتی نمیتونی کارو بکنی و شروع میکنی به کشتار از قتل عام، این دیگه نیروی سرکوب ضعیفه که این کار انجام میده. علی حسین قاضی‌زاده اگه مسئلهش بودن این مردم
در تمام این در چهره این ببینین یک جا شما هیچ حسی نمیبینین، حس فقط اینم الان حرفشو زد، پولشو میگیره میره، تموم شده رفت. فردا میاد یه چیز دیگه میگه، فکر میکنه آ کی حواسش هست، انقدر ما این حرفا زدیم، من خودم انقدر از این و اون تو اصلاحات و جمهوری اسلامی دفاع کردم، حالا نشستم اینجا، کی یقمو میگیره وقتی میگه کمتر کشته بدیم؟ فتح تهران اقدامیه که مردم از الان باید در موردش حرف بزنن، فکر بکنن، برنامه‌ریزی بکنن. برای اینکه شما در زمانی که نیروی سرکوب زیر ضرب حملات آمریکا قرار میگیره، شما چگونه باید بتونید این بار برخلاف اون پنجشنبه و جمعه که اون همه هزینه روی مردم ایران موند و اون همه ما جان باخته داشتیم، این بار بدونه در واقع اون هزینه گزافی که پرداخت کردیم و اون همه عزیزی که از دست دادیم، این بار بتونیم با هزینه بسیار پایین در واقع تمام این نهادهای سیاسی رو فتح بکنیم. که چی لیاقت چنین کسی است که به جای اینکه بگه برای اینکه کشته ندیم، برای اینکه بتونیم مردم اونجا، میگه کمتر کشته بدیم، چون واقعا هم برای اینا اصلا مهم نیست کشته بدیم. برای همین وقتی میگه 200 تا اینا کشته شدن، 500 تا اینا کشته شدن، حالا 2000 تا هم شدن 5 تا 5000 تا هم اوکی، مثلا باشه تا شاهزاده بتونه بیاد سر کار. بابا این جمهوری اسلامی بیشتر کشه، ببینید تو چند سال، تو چند روز چند تا کشت. بذاریم بیاد شاهزاده دیگه، مردم رو به 30 سالی برسونن که بتونن سوار بر اعتراضات اونا، خشم اونا علیه جمهوری اسلامی معامله کنن و به قدرت برسن. همه این مداح خبرنگاران بی شخصیت قلم به مزد، ببینید چجوری پروپاگاندا میکنن و اینا نصفشون تاریخ ندارن، لپ لپ یهو اومدن تو این رسانه ها علم شدن. مرکزش هم البته از من و تو بود، می اومدن اول تو من و تو اونجا شسته می شدن به عنوان اینکه دیگه اینا ضد جمهوری اسلامی هن، بعد می رفتن جاهای دیگه، قالبشون نه همشون، و این یکی از اوناست. برگردید واقعا گاهی اوقات ویدیوهای 2 هفته 3 هفته 4 هفته قبل اینا رو نگاه کنین، ببینید چقدر تکرار این که قبلا این بود که اسرائیل کی حمله میکنه، یه 4-5 ماهی مردم مشغول کردن اسرائیل به زودی. علی حسین قاضی زاده میگفت، مراد ویسی میگفت، علی حسین البته بقیه‌شون هم دست کمی نداشتن، همینجوری داشتن این تبلیغات رو میکردن، از اون ور تحلیلگرا و مداح خبرنگارای اون یکی کانال. و اینا امروز هی دارن قول حمله آمریکا میدن، نه اینکه این حملات ممکن نیست، همه این چیزا در سطح جهانی و در اوضاع کنونی ممکن است، اما اینکه شما دلتون رو به اون خوش کردین، هیچ برنامه‌ای برای انقلاب ندارید و فقط برای قدرت گرفتن و به قول خودتون دوره گذار که من اسمشو گذاشتم دوره تثبیت دولت پهلوی به عنوان یک سلطنت موروثی، به عنوان کسی که تمام قدرت رو در دست میگیره، فقط برای اون برنامه دارن. اینا برای گرفتن قدرت برنامه دارن، بقیهش کار شماست مردم، بریزید بگیرید میادین شهرها. ببینید تأکید میکنم علی حسین قاضی زاده مسئول در این اوضاع، او هم در این خونهایی که ریخته شده مثل بقیه مداح خبرنگارایی که شروع کردن، مثل آمنه سادات، مثل اونا، اینا درگیرن، اونا یه جور سعی کردن مردم متوهم کنن به جمهوری اسلامی و اینا دارن سعی میکنن مردم متوهم بکنن به قدرت آمریکا و قدرت رضا پهلوی برای نجات اون جامعه، بدون اینکه هیچ برنامه عملی وجود داشته باشه. مهم نیست. وقتی رضا پهلوی میاد در پیام آخرش میگه آماده باشید، لحظه بازگشت به خیابان فرا خواهد رسید. الان گفت فعلا دوباره برگردین خونه‌هاتون، گفت فعلا برگردین تو خونه‌هاتون، اون روز نهایی فرا میرسه که من بهتون بگم، یعنی خودت منم این شما گوش به زنگ میشم، حالا شاید 4 تا نماینده توی کنگره آمریکا هم بهم خبر برسونن، شاید بفهمیم آیا آمریکا سیاست خارجیشو غیر آنچه که در داووس گفت مذاکره با جمهوری اسلامی Iran does want to talk, and we'll talk. کار دیگری میخواد بکنه یا نه. اگه دیدیم کار دیگری میکنه دوباره دعوت میکنیم شما بیاین تو خیابون. در مصاحبهش ما میفهمیم که Calculated strategic strikes against these And those would be institutions. American strikes? It would be, it could be American strike, it could be Israeli strike, it could be whatever. داره میگه یه روزی میرسه بالاخره، حالا یا آمریکا یا اسرائیل میان پشت ما و اینو میندازیم، برای اینکه ما تنهایی نمیتونیم. معلومه که نمیتونی، تو نمیتونی، ولی بابای خودتو رو این مردم انداختن. حالا ببینین تحلیلگر ایران اینترنشنال وقتی این شکست فجیع رو میبینه
ببینید چجوری جفتک وارو میزنه که بگه ترامپ هنوز داره سعی میکنه که مسئله جنایات جمهوری اسلامی در ایران، اون مسئله ایران در صدر اخبار باقی بمونه. حمله تمام قد نظامی بزرگترین رهبر کشور صنعتی پولدار جهان تبدیل شد به اینکه تلاش میکنه داره اخبار ایران بالا بمونه و باز دوباره اینا هیجان زدن. البته بعد از این اظهار نظرش توی داووس برگشت توی سوشال مدیای خودش شبکه تروث نوشتش که کشتی‌های جنگی و هواپیماهای ما به طرف منطقه در حرکتن و امیدوارم هیچ وقت لازم نشه ازشون استفاده کنیم. چنین موضع‌گیری هایی که انتظار جنگ رو تحمیل میکنه به مردم، چنین موضع‌گیری هایی که برای برخی که خوشباورانه فکر میکنن ترامپ قرار ناجیشون باشه انتظار کمک خارجی رو تشدید میکنه و از طرف دیگه چنین نزاعی به جمهوری اسلامی امکان میده که تحت عنوان خطر جنگ خارجی هم در افکار عمومی جهان تأثیر بذاره و هم در داخل سرکوبش رو مشروعیت بده، کاری که در جنگ 8 ساله ایران و عراق کردن. اینا مسائلیه که وقتی اپوزیسیون ایرانی نتونه بهش توجه بکنه و عکس العمل نشون بده و بالعکس در بوق و کرنا بنوازه که داره ناجی میاد و آقای ترامپ اهل عمل هست، در واقع سرنگونی جمهوری اسلامی و سرنوشت مردم رو با تصمیمات ضد و نقیض ترامپ گره بزنه. دوستان عزیز، دل بستن و دل مردم رو خوش کردن با این همه دردی که دارن، با ترامپ و امثال هم، با لومپن هایی که بارها ما گفتیم این آدم ها در پی منافع خودشون و دستگاه خودشون هستن. حتی در داخل جامعه ببینید چقدر نارضایتی بالاست توی آمریکا. بعد شما آویزون شدین که یه همچین کسی بیاد و انتظار دارین که مردم باور کنن شما رو. و این سرنوشت هر نیرویی است که قدرت مردم در ایران رو اولا بخواد سلب بکنه و جای اونا به قدرت بشینه، دوم این که این قدرت گرفتن رو نه بر شانه های مردم و به عنوان یک جریان مستقل، بلکه به کمک نیروی خارجی و اون هم با کمک حمله نظامی انجام بده. بارها گفتن امیرحسین اعتمادی با افتخار میگه شاهزاده رضا پهلوی خیلی مشخص امروز خواستار اقدام عملی شدن و بدون تعارف میگم این اقدام عملی یعنی هدف قرار دادن و خنثی کردن دستگاه سرکوب جمهوری اسلامی، رهبری سرکوب جمهوری اسلامی، پایگاه‌های سرکوب جمهوری اسلامی تا دست مردم ایران برابر بشه در این مبارزه و بتونیم کشورمون رو آزاد کنیم. همچنین هم میگن مثل که مثلا دارن راجع به یه بازی کامپیوتری حرف میزنن. جنگ را عادی جلوه دادن، کشته شدن مردم رو عادی جلوه دادن. قشنگ میگه بیاد بزنه بعد ما میریم سر کار. از آماده ایم. از داخل یه جوری هم میگن مثل که توی تمام شهرهای ایران اینا سازماندهی دارن. اگه داشتین که این وضعیت نبود، اگه داشتین کوچکترین اقدامی در اونجا نشده که نشون بده که یک نیروی سازمانده تو میدانه. تمام اقداماتی که شده با ابتکار خود مردم بدون پیشبینی عواقبش به طور دقیقه و اینا یعنی با دست خالی و با ایده ها و فکرهای خودشون و با چند تا رفیق و دوستشون رفتن تو خیابون. دلشون خوش بود که داره مسالمت آمیز پیش میره. جمهوری اسلامی جرأت نمیکنه بزنه. علی حسین قاضی زاده اومد گفت بزرگترین مرد تاریخ اومده گفته دفعه اوله، این خیلی مهمه. بیژن کیان اومد گفت من میشناسم ترامپو. گفته میکنه آقا، اصلا اهل مرده. میگه من اهل حرف و عملش یکیه، اهل قوله، خیلی لوتیه، گفته میاد. و به این ترتیب نه تنها جامعه رو به سوی یک توهم دروغین سوق دادن و بهش نگفتن که نه ما کسی اون تو داریم نه این میاد، هر چه میکنید خودتونید. بعد اونجا اون مردم عملیات خودشون رو به اجرا میذاشتن. ولی شما با این دروغ باعث شدین که سریعتر و در زمان غلط به سوی اون نبرد نهایی برن، نبردی که براش آماده نبودم. گفتم ایران اینترنشنال، فکر کردم یه خبری بهتون بدم که شاید خیلی از شماها حدس میزدید ولی نمیدونستین چی شد. گفته میشود
بذارین با روش خودشون بگیم. گفته می شود که ایران اینترنشنال در آن روندی که در دوره زن زندگی آزادی طی کرد و اعلامیه جوانان محلات میداد و یه ستاد انقلاب درست کرده بودن، اون تو میرفتن به همه خبرنگاراشون، من شاهد بودم و به خبرنگارشون میگفتم اونجا چی بگو، چه کلمه استفاده کن، چی نکن. و همینایی که خیلی دهنشون هم گشاده، چشم چشم چشم. در همین شرایط که میگم اسرائیل فکر میکنه که خب ما چرا اینو دادیمش دست عربستان که هیچ سود سیاسی هم در حال حاضر نمیخواد ازش ببره، اونا هم که محدودیت ایجاد شده. به نظر میاد، گفته میشود که اسرائیل در واقع ادیتوریال اصلی و پشت پرده ایران اینترنشنال رو به عهده گرفته. تبریک میگم، واقعا عالیه. و اسم اون رئیسه هست ایلاد. و این آقای ایلاد انقدر قدرتش زیاده که لیست مصاحبه شوندگان و همه اینا چک میشه. و البته به ایران اینترنشنال، کسایی که این ماجرا رو از نزدیکتر میدونن و با اونها هم در ارتباطن، بهش میگن ایلاد اینترنشنال. ایلاد اینترنشنال. من شنیدم و نه این منو بزنینا دوستان، من سالمم، قصد خودکشی شدنم ندارم و برم یکی این ویدیوها بذارم. فقط اینجا گفتم که گفته باشم. اینم از ایلاد اینترنشنال. حالا میفهمین چی میشه که چنین اینا در 1.5 سال 2 سال گذشته شدن دستگاه پروپاگاند تهاجمی پهلوی. و البته اینو بهتون بگم، همه اینا رو زیر نظر داشته باشین. اون موقع که دیگه نخوان این کارت سوخته بشه براشون، همچین میندازنش که خودش هم نفهمه از کجا خورد و هوادارش دوباره مشغول بایکوت اینترنشنال زدن بشه. من واقعا گاهی اوقات دلم برای مردم میسوزه. دلم برای مردم میسوزه از این جهت که تصور میکنم که ما رو بذارن جلو تلویزیون و مثلا واقعا یه روز بگن من و تو گوش کن، فقط یه روزا. من واقعا احساس میکنم بهم توهین شده. خب حالا شما فکر کنین آدم تو ایران باشه، اینترنتش رو جمهوری اسلامی قطع کرده باشه، ماهوارش هم دست اسرائیل و بقیه باشه، ببینید با این چیزایی که اینا دارن به خوردشون میدن. خیلی دوستان عزیز مهمه که توی اون خیابون ها همه نمیگفتن جاوید شاه، همه عکس دستشون نبود، همه نیومدن فکر کنن که آی خانواده پهلوی خیلی باحالن. اون مردم دارن مقاومت میکنن در مقابل این پروپاگانده رسانه‌ای. کم نیست، آسون نیست. 24 ساعته داره بهشون گفته میشه هیچ چیز دیگری وجود نداره جز رضا پهلوی و دار و دستش. و اونایی هم که میارن تازه قراره یه چیزی بگن، همچین لهشون میکنن که آدم میگه این بدبختم اومده بود. یکی هم مصاحبه کردم ولی خبرنگار خیلی تند باش برخورد کرد. کی بود اصلا؟ چون وقتی 6 ماه یه بار یکی رو دعوت میکنین، با اینکه رضا پهلوی روزانه 8 تا 9 تا جملش در صفحات اینستا با عکس و همه چی میخوره، اینقدر فرق داره دیگه. نه من واقعا فکر میکنم مردم خیلی خوب مقاومت میکنن. شما هیچ کدومتون واقعا توی این خارج از کشور آیا میتونستین 1 سال بشینین پای یه برنامه دست راستی فاشیستی و بعدش بگین اون گفتمانه روم تاثیر نذاشت؟ ولی ما تو جامعه ایران اینو داریم میبینیم. نگذاشتن گفتمان جمهوری اسلامی روشون تاثیر بذاره، نه میذارن گفتمان امثال ایلاد اینترنشنال و من و تو کری بتونن این کارو بکنن. اما وقتی از رسانه حرف میزنیم، از مصاحبه مطبوعاتی رضا پهلوی، اونجا ببینید این خبرنگار اوزمیت BBC ببینید چجوری سوال میکنه. خشایار جنیدی: شما زمانی که تظاهرات بود در ایران در زمان پس از مرگ مهسا امینی صحبت از اتوبوسی کردید که از همه دعوت کردید سوار اتوبوس بشن. الان در خیابون‌های ایران، تهران، مشهد، اصفهان، شهرهای کوچک و بزرگ اسم شما و خانواده شما رو صدا می‌کند.
آیا هنوز این دعوت وجود داره برای اینکه از دیگران بخواهید که سوار این اتوبوس بشن، همراهی کنند؟ و سوالش از رضا پهلوی اینه که همه مردم در همه شهرهای ایران فقط شما زن. تو مگه همه جا رو بودی؟ مگه گزارش همه جا رو دیدی؟ مگه جز اونی که ایران اینترنشنال پخش میکرد و معدودی که شما به دستون میرسید پخش کردید، نصفش صدا گذاری شده بود و نصفش معلوم نبود اون ورش چی گفته میشه، نصفش مال شعارهای دیگه حذف شد و یا جاهای بسیار زیادی این همه شعارهای عمومی شنیدیم از گلوی این مردم. حالا شنیدی، شما فهمیدی در همه شهرها داشتن اینو صدا میکردن. سوالت ازش چیه؟ آیا میتوانند در این اتوبوس هنوز کسانی سوار شوند؟ این خبرنگار به جای اینکه در اونجا سوال کنه بگه آقای پهلوی، در آغاز اعتراضات درون ایران تا کنون اعتراضات بسیاری در خارج از کشور از طرف هواداران شما و دیگران سازمان داده شده. در بسیاری از این تظاهرات ها اما هواداران شما به مخالفین خودشون حمله فیزیکی کردن و اونا رو مورد ضرب و شتم قرار دادن. موضع شما در مورد چنین اقداماتی چیست؟ اگر کسی صحبت از دموکراسی کرد فقط جاوید شاه. جاوید شاه هر کی نگه جاوید شاه یا کبیه یا مولا آخرین نبرده صباحی برمیگرده. نگران نباشید شرف، وقتی که رژیم عوض شد میان شعار اینها اومدن شعارهای جاوید شاه دادن، پهلوی برمیگرده. هیچ شعاری نداشتن در حمایت مردم ایران ما بدیم و خدا لعنتشون کنه اینقدر ما رو حرص دادن، کتکمون زدن. ببین مردم این چیزیه که میخواد براتون بیاره. دموکراسی نمیخواد، یا فقط چرا نمیتونی بپرسی؟ چرا یکیتون اونجا نمیتونه این سوالو بکنه؟ چرا یکیتون نمیتونه بگه هواداران شما، برخی از هواداران شناخته شده و نزدیک شما مثل علی کریمی وارد خشونت جنسی و تبلیغ خشونت جنسی شدن در ابعادی که با 14 میلیون 15 میلیون بیننده و فالوور و غیره، و این در فرهنگ آینده سیاسی کشور نقش داره. شما به عنوان کسی که این فرد با شما شناخته میشه، از مواضع شما آیا از چنین فرهنگی در آینده ایران دفاع میکنید؟ یعنی علی کریمی بشه رئیس فدراسیون ورزش ایران، میتونه با دخترها اینجوری رفتار کنه؟ میتونه با زیر دستیش اینجوری رفتار کنه؟ میتونه در مصاحبهش اینجوری حرف بزنه راجع به کسایی که نقدش میکنن و غیره؟ خب تو هم چیزی میخوان که هست دیگه. علی کریمی هم باش بوده، جمهوری اسلامی بوده دیگه. اینا رو بکشینش به چالش، مجبورش نظر بده. به جای این کنی اتوبوس رو میخواین سوارشن بقیه بیان، اونم بگه من 4 تا اصل دارم و تو گویی مردم مثلا نشسته بودن این 4 تا اصل رو بگه. خیلی هم فکر میکنه طلایی، هر وقت میگه واقعا انگار تخم طلایی کرده، هی میگه. خیلی هم اونجا میسه 4 تا اصل، یه دفترچه شکوفایی هم داریم برای اون اول، بعد رفراندوم میکنیم. اگه منو خواستن منو دارن صدا میکنن ولی رفراندوم میکنن. وقتی با رضا پهلوی و اعوان انصارش طرف میشن، چقدر این خبرنگارها مضحک میشن، چقدر رعیتوار وارد گفتگو میشن، چقدر نشون میده جرأت ندارن، جرأت به چالشه. چون میدونین چرا؟ حالا بعضیشون هم مثل BBC ممکنه که مثلا اخراج نشن اگه دوبار پشتم غلیظ نگن شاهزاده مثل مال ایران اینترنشنال، ولی همونجا هم سعی میکنن هی بگن فلانی هست. الان حرف آقای امیرحسین اطمینانی، ایشون حق دارن بیان از خودشون دفاع کنن، بعد اونجا چپ و نمیدونم سازمانهای دیگه و افراد دیگر رو هر چی میخوان راجبشون میگن با اسم و بی اسم. جرأت ندارن اینا اقدامی بکنن یا حرفی بزنن. این فاجعه است که جامعه‌ای که انقدر جلوه، انقدر داره هزینه میده، چنین آدمای بی‌مسئولیتی قراره صداش بشن یا مسئولیت رهبریشو به عهده بگیرن. اینجاست که وظیفه ما خیلی سنگین‌تر میشه. وظیفه ما در قبال اینکه
چه بکنیم. و من امروز دلم میخواد که با توجه به اینکه در ولتاژ قبلی در مورد یک حرکت وسیع در مرزهای ایران باهاتون صحبت کردم، دلم میخواد گزارش این اقدام بدم. میدونم که خیلی جاها در موردش بحث شده، خیلی کسان نوشتن که این پیشنهاد رو اونها هم داشتن و این ایده رو داشتن و من خیلی خوشحالم که در واقع داره یه ایده آرزوی جمعی به بحث گذاشته میشه که اجراش کنیم. به همین ترتیب دلم میخواد بگم که با توجه به اینکه دوستان زیادی به این حرکت پیوستن، استقبال خیلی خوبی شده، دوستان دیگه هم وارد این پروسه شدن و داریم با هم بحث ها و بررسی های این اکسیون رو پیش میبریم. من محدود فقط در اون حد که در برنامه ولتاژ گزارش داده باشم به شما عزیزان بگم که کارها داره پیش میره با توجه به همه نکات امنیتی که همه شما به درستی و نه اینکه ما ندیده بودیم مطرح کردین در مورد ترکیه و موضع‌گیری اخیر اردوغان و با توجه به وضعیت روژاوا تصمیم گرفته شد که ترکیه از دستور کار خارج بشه. داریم به کشورهای دیگه مرزی فکر میکنیم من جمله ارمنستان و امکانات دیگه. در عین حال داریم تلاش میکنیم که اون فراخوان اولیه آماده بشه. وقتی که امکانات تدارکاتی و حضور در اونجا قطعی شد برای ما که میتونیم در اونجا این اکسیون رو انجام بدیم، تمام این وضعیت داره کار میشه روش. در مورد وصلی اینترنت بارها بحث شده، آیا اگه اینترنت وصل بشه چنین حرکتی میتونه همچنان مفید باشه و از سوی دیگه جهان و کسانی که این تکنولوژی رو در اختیار دارن بتونن به ایران در این رابطه کمک بکنن. این بحث هایی است که تاکنون شده. من از همه شما میخوام راجع به این ایده که یک ایده عملی است دوستان عزیز، ما میتونیم غزه تونست با 2 کشتی محاصره غزه رو به اون شکل در افکار عمومی مطرح بکنه. در روژاوا میبینیم که همین پیروز با جمعیت زیاد تونستن موفق شن که از اون مرز بگذرن و در تظاهرات و مارش عظیم مردم بلوچ به رهبری دکتر مهرک دیدیم که چطور این جنبش دادخواهی شهر به شهر تونست صداش رو بلند و بلندتر بکنه و یا در مارش عظیم سیاهان برای حق رأی در آمریکا، این که یک حرکت عظیم و به یک باره و با یک جمعیت انبوه میتونه تمام انرژی ها رو به یک نقطه وارد بکنه و تأثیر گذاره. فکر می‌کنم روش هم نظر هستیم. هر کسی میتونه بخشی از این حرکت باشه و من گفتم باز هم میگم ما نمیتونیم بشینیم که عادی بشه کشتار برامون، که عده‌ای بیان و برای ما بگن 12,000 تا نبوده 8,000 تا بوده. خب اگه این کار نمیشد اونجوری نمیشد. همه ما میدونستیم که برگشتن اینترنت اگر حتی به این شکل صورت قطره چکونی، وقتی اینترنت برگرده ما با اخبار بسیار تلخ و غمگینی روبرو خواهیم شد. ما خواهیم دید تصاویری رو که در اون لحظه فیلم گرفته شده و به دلیل قطعی اینترنت به ما نرسیده و امروز داریم میبینیم تیکه تیکه داره میاد. تا کی میخوایم بشینیم؟ من اینو دفعه قبلم گفتم، عکس‌العمل دوستان به اون دعوت من بسیار غرورآفرین بود. دوستانی تماس گرفتن که من اصلا انتظارش رو نداشتم، ولی مهمه که هر کدوم از ما اگه به این حرکت اعتقاد داریم، اگه میخوایم هزینه کنیم، اگه میخوایم به اون مردم بگیم ما در نزدیکترین جا کنار شما اومدیم که با شما هم نفس مبارزه کنیم، ما اومدیم که به این مشکل ارتباط با خانواده ها و غیرمون بگیم که ما خواهان حق ارتباط مردم ایران با جهان بیرون هستیم و حق ماست که با خانواده ها و عزیزانمون تو اون کشور بتونیم رابطه بگیریم و این موضوع رو بیاریم توی مطبوعات ببریم و مردم ببینن دوستان عزیز در ایران که ایرانیانی هستند که تلاش میکنن و هزینه میدن و به ما نزدیکن. میشه امید بس که ما هم بسته بتونیم کاری انجام بدیم، لااقل صدای واقعی اونها باشیم، لااقل نذاریم صداشون از فیلترهای رسانه ایران اینترنشنال و بقیه دستگاه‌های پروپاگاندی این فرقه و اسرائیل و غیره رد شه و اون صداهای وسیع توی مردم خاموش بشه. اگر ما در شرایطی هستیم که نمیتونیم اون درد رو اونجوری که باید حس بکنیم و عمل بکنیم علیهش،
اگه اینجا نشستیم و خسته ایم از این وضعیت، از دیدن این آمار، از شنیدن این اسامی، از دیدن این چهره ها و درد کشیدن و هیچ کاری نتونستن کردن، اگر خسته ایم اقدامی بکنیم. برای همین دلم میخواد به همه کسایی که نوشتن و گفتن ما هستیم، که به اون مردم چه اینترنت بیاد چه نیاد، چه تعداد کشته هاشون بالای 12,000 باشه چه زیر 12,000، چه قول بدن که 5 روز مونده تا حمله ترامپ، چه ترامپ اصلا نیاد، این مردم قصد کردن مبارزشون رو ادامه بدن. که امروز من بیش از هفته قبل اعتقاد دارم ما باید این کار رو بکنیم. هرچه من تصاویر اون بچه ها رو میبینم، هرچه تصاویر کشته شده ها و خیابون های خونی رو میبینم و هرچه در همین وصل شدن های ایران میشنوم که شبهای زیادی تا صبح تیر میزدن و ما صدای ناله و آه مردم رو میشنیدیم و صدای گلوله. وقتی اینا رو میشنوین نمیتونین بگین دیگه الان اونجوری هم داغ نیست. وای به روزی که ما به این همه جنایت عادت کنیم. نیروی عادت کشنده ترین سم برای یک حرکت اجتماعی و ما حق نداریم. ما که در اینجا این امکان رو داریم که بدون اینکه با مرگ روبرو شیم، بدون اینکه زندگیمون رو ریسک بکنیم، بتونیم از اون جنبش اجتماعی قوی دفاع بکنیم. و من بازم میگم ما میتونیم. اگر جاهای دیگه تونستن، ما به طریق اولا میتونیم. ما تجربه اکسیون های بزرگ و برگزاری چنین برنامه هایی رو داریم. ما چنین انرژی رو داریم. ما چنین خروش و خشمی رو داریم. ما چنین دل دردداری رو داریم و اینا مهمه برای اینکه شما برای یه حرکت جلو برین. شما باید انگیزه داشته باشین که بتونین و این وجود داره تو شما. خیلی از شما میدونین دارم از چی حرف میزنم. من دلم میخواد بار دیگه ازتون بخوام، آدرس ایمیل هست اون بالا توی تعریف کانال و لطف کنین تماس بگیرین، اعلام آمادگی کنین برای شرکت در این اکسیون یا بگید چگونه میتونین به این حرکت بزرگ کمک کنین. خسته نباشید میگم به همتون. مرسی که تا اینجا این برنامه رو دنبال کردین و امیدوارم که برای دوستان ایرانم بالاخره این برنامه قابل دستیابی بشه. ازتون میخوام اگر بار اول هست که به این کانال میایین، کانال رو سابسکرایب بکنین، حتما کامنت و لایک یادتون نره. نظرات و پیشنهادات شما برای من بسیار مهمه. میبینید میخونم، گاهی اوقات عکس العمل نشون نمیدم، فرصت نیست، عذرخواهی میکنم. ممنونم که گوش میدین و اظهار نظر میکنین. در این حال ممنون خواهم شد که این برنامه رو برای دوستان آشنایتون بفرستین، در موردش بحث بکنین، ایدهاتون رو با من و دوستانتون در میون بذارین. امروز گفتگو بیش از هر چیزی و اندیشیدن بیش از آن برای ما اهمیت داره و ازتون میخوام که ولتاژ رو با وجود این اوضاع مثل همیشه دوست داشته باشید.